بچه واسه ما هیچ فرقی نمیکنه. این سزای دشمنی با فرعون بزرگه. آی به حالتون. خواهش میکنم کمکم کنید. نترس پسرم. ماما این دوتا بچه دشمن فرعونن؟ اون فرعون پست و ظالم؟ دارم واسه زبون برم. مردم میبینین؟ اونا حتی به بچه هم رحم نمی کنن. به خیالتون ما رو برده خودتون کردین و هر کاری دلتون بخواد با ما میکنین؟ فکر کردین تا کی میتونین به آزار و اذیت ما ادامه بدین؟ تا کی؟ آخرش که چی؟ چی از جون ما میخواین؟ ها؟ این دوتا بچه چی کار کردن؟ یه روزی بچه ها رو بی خیال شو. مادره رو بگیری. شما رو از صفحه روزگار محو میکنن. رنشا بجام بی برتن. یکیشو بده به من. بده به من. این بلیش کن خانه دستتون به من نزن. برم کنین. عزیزم بنیامین نترس پسرم.